صدای باران که می آید انگار صدای خاطره قدیمی از دل آسمان بلند می شود. ردی از گذشته، حضوری که هنوز نرفته و عشقی که هنوز نفس می کشد و این قصه دلتنگی من و تو را فریاد می زند. من هنوز انرژی حضورت را حس می کنم، با اینکه در زندگیم تمام شده ای. من هنوز خواب آمدنت را می بینم، نه با لباس سفید صبح که با لبخند خاکستری دل سردی. و می دانم این بازگشت اگر هم باشد دیگر به خانه نخواهد بود. اصلا کدام خانه؟ خانه‌ای که بی تو دیوار ندارد، خانه‌ای که بی تو پنجره ندارد. اینجا ویرانه است وقتی بوی زندگی نمی‌دهد. اگر برگشتی در کار نباشد چه؟ اگر تمام آنچه ساختیم با تکه‌های سکوت فرو بریزد و ما بمانیم میان ویرانه هایی که نام عشق را یدک می‌کشند چه؟ من چه کنم با این همه حرف نزده، با این همه کاش که مثل شمع نیم سوخته شب به شب بوی دلتنگی پس می‌دهد، با این اتاق که هنوز رد قدم‌هایت را حفظ کرده، شبیه حضوری نامری. می‌آیی و هر شب کنارم می‌نشینی و سکوتت را روی صندلی روبرو جا می‌گذاری. می‌فهمی چه می‌گویم؟ می‌شود کسی برنگردد اما هنوز در خانه باشد. می‌شود کسی رفته باشد اما همچنان در هوای نفس کشیدنش حبس شده باشی. اگر بازگشتی نیست، پس چرا هنوز جای نگاهت روی این همه واژه سنگینی می کند؟ چرا هنوز دستم بی دلیل می لرزد وقت نوشتن نامت؟ و چرا من هر شب پیش از خواب با خودم قرار می گذارم که فراموشت کنم و هر صبح باز از تو شروع می کنم؟ آیا هنوز در امتداد این راه نامی از من هست؟ یا من فقط خاطره ای شدم که گاهی میان قهوه تلخ غروب مزه‌اش می کنی و به سکوتت ادامه می دهی؟